سوال دیگر برادران عزیز، بابا جان یک معلممان گفت که ما هم سنگ را سجده میکنیم، یعنی خانه خدا را. این چی معنی دارد؟ یعنی مقصد همین ما خانه کعبه را که البته عبارت از سنگ است، یعنی ما هم یک سنگ عبادت میکنیم. ولی بعضی هاش نویسنده بودن که آخه ما هم سنگ عبادت میکنیم، همو بت پرستان سنگ عبادت میکنن. مقصد فرق در این چی است برادرای عزیز؟ اولا ما الله را عبادت میکنیم، ما الله را عبادت میکنیم، نه کعبه را. فقط خدای همون مهربان که کعبه را قبله مسلمان ها قرار داده است، ما به این خاطر به طرف او نماز میخونیم. ما کعبه را سجده نمیکنیم، ما الله را سجده میکنیم. فقط کعبه را خدای مهربان در قرآن که ما را فولی وجهک شطر المسجد الحرام، که خدا امر کرد که شما رویاتون طرف کعبه گردانید که وای قبله شما هست. ولی اونهایی که بت میپرستن و بت را سجده میکنن، اونها همو بت، همو سنگ، همچو خدا، همچو معبودشان اعتقاد کردگیان. برای همین ما الله را عبادت میکنیم، فقط طرف کعبه گشتن و سجده کردن من این به خاطر که الله کعبه را قبله مسلمان ها برادر عزیز قرار دادگی. خیلی که ابلیس خدای مهربان گفت که آدم سجده کن، یعنی اینجا دا مقصد سجده کردن آدم نبود، بلکه اطاعت از خدا بود. اینجا سجده کردن برای آدم نبود، بلکه اطاعت از خدا بود. مادام اطاعت نکرد، الله او را از دربارش پیش کرد. و این خاطر این سخنهای بگیم که شاید بعضی شماها که همو نخواندین، نمیدانین، آگاهی که ندارین، در حال شما را بعد به هر یک مسئله های نازک میخواهند که مقصد فکر شما را، توفیق شما را مشوش کنند. لیکن جوابش همینه برادر عزیز. سوال دیگر، یا حی یا قیوم برحمتک چی معنا دارد و در کدام وقت باید خوانی؟ چند بار؟ برادرای عزیز و گرامی، این یا حی یا قیوم انا برحمتک استغیث اصلح لی شأنی کله ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین. این با حدیث ثابت شدگیه. یعنی یا حی یا قیوم، این فریاد به سوی الله مهربان است که الله پاینده، ای الله همیشه، ای الله زنده و ای الله برپا دارنده، ای الله نگاه دارنده. اصلح لی شأن کله، تمام کارهای مرا به صلاحیت بیار. ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین، و در اختیار نفس خدای مهربان مرا یک لحظه هم قرار نده که من با نفس مقابلیت کردن نمیتونم. هر آینه من مغلوب میشم. این سحر و بیگاه یک باری، این در ذکر سحر و ذکر بیگاه هم. لیکن همون استغیثش شما ننویساندین امورا یا حی یا قیوم برحمتک استغیث با دوام دارد.
اصلح لی شأنی کله ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین. انا قدره شما ایره خونین انشاءالله سحر بیگه در ذکر سحر بیگه تون همیره حتما درارید انشاءالله این ثواب دارد. خب و آخران سوالی که اینجا دا آمده است درباره همین وقتی مرده را ما در لحد میگذاریم برادر عزیز، بعدا جوابنامه گفتگی یک کاغذ میارن با روچکه، همون نفرهایی که مثال نویسنده میتونن همو مینویسن و بعد برده در بالای سر همون مرده همو را مقصد میگذارن. باز میگه دویم چیزی را که میگه مقصد میگه همو خاک میارن. هر کدام ما آیتی را میخونیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم منها خلقناکم و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارة اخرى. میگه همیره ما میخونیم و بعدا میبرن هم همیره همو خاک هم در یک طرفی بالای سر همین مرده یا در پهلوش جوابنامه قطعی میمانند. آیا همینا اصل شرعی دارن یا نه؟ اکو برادران عزیز و گرامی اصل شرعی ندارن. یعنی این با یگان حدیث پیامبر با یگان کردار اصحاب پیامبر ثابت نشده است که اونها در درون لحد یا خاک در خوانده باشند یا اینکه مقصد جوابنامه نویسنده باشند. برای همین اونجا خدای مهربان برای او فرصت نمیده که بگیره او کاغذ او در اوجا چی نویسنده شده است او مقصد جوابنامه را گرفته بخواند. او را کی تری فرصت میده؟ برای همین اینها اصل شرعی ندارند. لیکن در همین کتاب های پیشتر فارسی های ما همین مسئله ها آمدگی بودن. اینها رو میدونین سبب های یعنی رواج یافتنش ببینین وقتای آخر همین چیزها قریب کم به چشم میرسه. او وقتا که همین چیزها را از همون کتابک های فارسی که داشتیم مقصد نویسندگی بودن، نامعلوم که او را مثال در کجا چاپ کردن، کی ویا نویسنده است، بعد در زیراشون حاضر هر کتابی که میاد در زیرش دلیل حجت داره. انا اونها دلیل حجت نداشتن، همونها را مقصد دیگه مردم به همونها رعایت کردن. همچون در کتاب که دیدن او وقتا اینقدر مردم اخلاصشون یا بلند بود یا فهمیشون یا کافتکا و اهمیتشون کم بود که همین یک خط عربی را می دیدن. من بیاد دارم از افغانستان گاه یکون یکی مهمان ها و یکون کسایی که می آمدن همین گازت می آوردن، گازت هاشون با همون خطای فارسی و عربی بود. مردم ما وقتی همون را می دیدن اگرچه در اونجا نامعلوم با او حرف و یکون اخبار نویسندگی های یا با او حرف مقصد یگان حجوی را نویسنده است، مردم ما که خط میدید میگرفت تیز در بلندی میمون که این حرف مقصد حرف عربی های، این حرف قرآن های گفته. برای این مردم ما از وقتش که همون کتاب ها را میخوندن دیگر پایانی او را نگاه نمیکردن این دلیل دارد ندارد با همون عمل میکردن. لیکن به هر حال برادران عزیز این اصل ندارد، این چیزها را ضرورت ندارد که ما در مرده هامون تا امروز مقصد دوام بتیم. هر کسی که در کدام محله که مردم شما را اعتراف میکند، احترام میکند، گوش میکند، این چیزها را دیگر مقصد میتونیم آیسته آیسته ای بین بریم بگیم که یک زمانی بود خب یعنی خدا رحمتشون کند، یعنی درست گفتن در کار نیست، ناتوری کردن، گناهکار شدن، این گپا لازم نیست. اونها هم همو قدر علم و همو فهمیش داشتن با همو کار کردن. برای همین ما هم اونها را ملامت نکنیم برادرای عزیزو، بلکه مین بچه اصلاح کنیم. خوبش اینه ملامت کردن در کار نیست. همین سخنهای قبیح را که از دهن بعضی ها میبراید میبینید این مشرک های، این کافر های، این فلان های، همین سخنهای قبیح درست در کار نیست برادران عزیز. میلش تا امروز کردن گفتن
با سخن خوب ما میتونیم که مقصد در دل مردم جایشیم و میتونیم که با حجت و با دلیل مردم را فهمونیم. انشاءالله خدا خواهد مردم گوش میکنن. مردم چیزی را که اگر همی اهل علم اگر همش یک جا باشن، همش یک سخن بگن، خدا خواهد یگان زیان یگان زلالی نمی شود، یک با خدمتی در دین می شود. خدای مهربان خاتمه آمانا بخیر کند، ایمان آمانا با سلامت نگه دارد و الهی مهربان بازم میل مانا، محبت مانا، خواهش مانا به دین خدا زیاد گرداند و الهی مهربان هر جا که باشین در پناه رحمت و عصمتش نگهبانتان باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.